بسم الله الرحمن الرحیم. در درس قبلی ما شما بخش IIS سرویسز انستال کرده بودیم و فعلا کانسولی که قرار داره به نام IIS منیجر. فعلا ما شما ایرا انستال کردیم، کنفیگریشنش مانده، فقط در بخش خود نام سرور که ما شما قرار داره اینجا میاییم در بخش سایت ازی یک دانه یک دیفولت وبسایت خود سیستم می داشته باشه که اصلا موقعیت ازی در کجا قرار داره؟ در استقامت مای کامپیوتر، در بخش درایو سی، در استقامت انت پاب www بعدا در داخل ازی اینی وبسایت است که فعلا ایره ما شما میتونیم که ترو اینی استقامت بالایش رایت کلیک کرده منیج وبسایت براوزر اینجا هم گفته میتونی و این از اینی استقامت هم یک بار بالایش کلیک کو بر تو وبسایت چی میکنه؟ براوز میکنه. که اگر ما شما برین در استقامت کدام براوزر ای دیفولت وبسایت ترو امی آی پی آدرس خود اکسس کنیم. آی پی آدرس کامپیوتر ما شما فکر کنم 250 هست، 250 192.168.0.250 انتر میکنیم بر شما جواب میده. اگر ما بیایم با اساس نیم فعلا اکسس کنم این بر شما جواب نمیده به خاطر اینکه این هنوز کنفیگریشن نشده. خب برای فعلا اگر ما بیایم در بخش IIS و دیفولت وبسایت اگر ما شما بالایش رایت کلیک کنیم سکنین ادیت بایندینگ بالای بایندینگ کلیک کرده در این استقامت بالای زی یک بار کلیک کرده در بخش ادیت ببینین تایپ است، آی پی آدرس است، پورت نمبر است و همچنان نیست که با تمام از این شما فعلا بلدیت کامل دارید. حالا بر فعلا ما از دیفولت وبسایت میگذرم. یک دانه وبسایت داریم در سیستم خود در این قسمت یعنی در بخش مای کامپیوتر در استقامت ورچوال درایو این یک وبسایت است که ما براتون تهیه کردیم، البته ترتیب شده است، فقط از این استفاده میکنیم. در اینجا این وبسایت ما یک فولدر از این رو میگیرم فقط کپی میکنیم میبریم در استقامت درایو سی در استقامت انت پاب در بخش www روت در اینجا ایره برش میگیم که پیست میتونی یک جای دیگه هم پردی مشکل نیست اما برای فعلا دیفولتش هم میجازه بیم داخل مین فایلز که ما شما میریم در اینجا ببینین یک فایل هست به نام اندکس که این تمام این فایل های ما شما یعنی مین پیج ای هست دیگه index.html ایره که ما شما باز میکنیم برای فعلا این وبسایت که ما شما باز میشه. وبسایت باز میشه این چون فلش پلیر و بعضی گپای دیگر ندارم مکمل فول برمان نشان نمیده. خیره بلده او کلاینت که اکسس کردیم بلده اونجا برمان نشان میده. خب برای فعلا اینی وبسایت است ایره ما میخوایم که لانچ کنم. میاییم در استقامت کانسول IIS یا IIS منیجر بعد در بخش سایت یک رایت کلیک کرده برش میگیم که اد وبسایت. وبسایت اینجا میگه که سایت نیم نام از این سایت چی باشه؟ میگیم نام سایت ما شما باشه به نام به طور مثال یک نام دیگه برش میگیم نام از این باشه این رستوران چی نام داره در اینجا که نوجود برگ فیزیکال دایرکتری در جایی که وبسایت امی برگ وجود داره فعلا کس در بخش انت پاب در استقامت www روت داخل از یک فولدر بود به نام مین فایلز. کل فایل های وبسایت داخل از این فولدر جایگزین است. اوکی میگیم و بعدا میگیم در بخش بایندینگ از این کدام پروتکل باشه میگیم که HTTP باشه کدام IP باشه میدانیم که IP خود سرور رو سلکت کنیم و بعدا کدام پورت نمبر پیشتر گپ زدیم دیگه بالایید یعنی بعدا میگیم در استقامت هوست نیم برای فعلا اگر ما هوست نیم برای این نتا اوکی میکنیم مجرد که اوکی کردیم اینجا ببینین برگ بالای زی کلیک کرده یک ریستارت میگیم خیره بعدا اینی استقامت براوز
سعی کنیم براوز کو ترو 192.168.0.250 با پورت نمبر 80 بالاش کلیک میکنیم اینه بر شما باز میکنه وبسایت شما کار میکنه یعنی ترو آی پی آدرس کار میکنه اما ترو نیم کار کرده نمیتونه. ببینین اگر ما برای فعلا نامم ندادیم میایم در استقامت ادیت بایندینگ بالای امو سایت کلیک میکنیم سکنین هاست نیم میایم در بخش هاست نیم تایپ میکنیم و اگزامپل هم در پایین براتون داده میگیم که هاست نیم از این باشه www.berg. فرض کنین کار berg.com اوکی میکنیم مجرد که اوکی کردیم بعد کلوز میکنیم اینا رو مجرد که براوز بگوییم سعی کنین امور هم برای شما براوز نمیکنیم اولی رو براوز کرد ایره ما استاپ میکنم خب فعلا دو تا وبسایت هست نه ما ایره پس دوباره از اینجا چی میکنیم بالاش کلیک میکنیم میریم از اینجا برش میگیم که استاپ که کردیم استاپ شد فعلا فقط یک وبسایت است وبسایت که ما از اینجا برش بگوییم که براوز این وبسایت برای شما باز نمیشه دیگه به خاطر که فعلا معرفی نشدن ما چی نیاز داریم DNS کانفیگریشن بله میریم در بخش DNS Administrative Tools در بخش DNS در بخش DNS که رفتیم در این استقامت فارورد لوکاپ زون چک کنین mashal.edu داریم اما زونه که به نام berg.com است اینجا نداریم میم رایت کلیک برش میگیم که نیو زون بعد next میگیم پرایمری زون باشه next میگیم to all DNS server و زون نیم در اینجا سلکت میکنیم زون نیم ما هست berg.com بعد next میگیم بعدا finish مجرد که finish گفتیم سعی کنیم یک زون دیگه هم کریت شد به نام berg.com بالای یک کلیک کرده میایم در اینجا یک host area card اد میکنیم سعی کنین در اینجا آمد fully qualified domain name و فعلا berg.com هسته میگیم که نیمش چی باشه www.berg.com بعد از اون با کدام آی پی آدرس معرفی شوه آی پی آدرس کجا را درج میکنیم سرور خدا بله 192.168.0.250 اد هاست میگیم ببینید created successfully اوکی done بعدا بالای استقامت فارورد لوکال زون یک ریفرش میکنیم بعد میریم در بخش براوزر بیشتر برای شما لانچ نمیشد اینا رو که اگر ما تایپ کنم www.berg.com انتر کنیم وبسایت کلوز کو اینجا این فقط به خاطر کانفیگریشن است وبسایت لانچ میشه اینا رو که اگر ما شما بیاین در بخش کلاینت سایت در کلاینت سایت بیایم اول CMD یک آی پی کانفیگ میگیم آی پی ما شما 252 است یک پینگ میکنیم 192.168.0.250 بر ما ریپلای میده پس ریپلای که داد به این معنی است که باید هم وبسایت ما شما هم چی شود باز شود دیگه بعد در کجا در اینجا و اکسس سنتر مشکل نیست دیگه خب باید تو بفهمیم من تایپ میکنیم www.berg.com وبسایت اینه اگر ما بیایم این کامپیوتر که خودم باش که یک از این سیستم چون دو بعضی چیزایی که نیاز است در وبسایت اینستال نیست اکتیو دایرکت اکس صحبت اون مثلا فلش پلیر و چیزا که هست ما میخوایم که در این همه چیز اینستال است به یک سیستم خودم یک آی پی بتون به مطابق از امون یک لکیران مربوطه فال شد میریم در بخش پراپرتیز ازی IPv4 192.168.0.254 او 250 251 254 بله 192.168.0.250 اوکی بعد میایم در بخش یکی از براوزرها
تایپ میکنیم www.barg.com. اومد. اینجا وبسایت. اگر من تایپ کنم www. نیست دیگه نه. اگر تایپ میکنیم .barg.com وبسایت شروع، دومین ما چی میشه؟ باز میشه و این هم موضوع درس فعلی.